رادیو کتاب متعهد به بی‌طرفی رسانه‌ای، همگام با نویسنده‌ها و همسو با حقیقت. مقایسه دو مدیریت، دوران امنیت و دوران جنگ و بازگشت به ادبیات قبل از جنگ. مقدمه: عرض ادب و احترام دارم به شما بزرگواران و از جریان اعتماد و ثبات افغانستان تشکر می کنم. مقایسه دو مدیریت سیری است به گذشته در جهت روشن شدن آینده و بازگشت به ادبیات قبل از جنگ که در این نوشته گام اول برای ساختن آینده فرض شده است. حاضران این مجلس مصداق گفته معروف چه خوش است آن نگاری که سخن نگفته باشی و سخن رسیده باشد می باشند. بنابراین این مختصر فهرست گونه ارائه می شود. خواهشم از مخاطبان این است که با تأمل و شکیبایی بذل توجه نمایند، زیرا هدف مقاله نجات از بحران باطلاق گونه است که تاکنون تلاش‌های بسیار در آن غرق شده. توقع می رود بزرگواران با ابراز نظر و نقد این گام آغازین را پخته‌تر سازند. نگاه فلسفی به حکومت. در کتاب معروف جمهور اثر افلاطون از قول سقراط آمده: چون تنها فلاسفه علم به عدالت مطلق و کلیه حقایق ثابته دارند، آنانند که اصول قانونگذاری و حکومت را می توانند چنان که شاید و باید درک کنند و چون عاشق حقیقتند به ضرور همه محسنات را نیز مانند سرعت فهم، همت، شهامت و اعتدال دارا هستند. بنابراین تنها آنان را می توان شایسته زمامداری دانست. صدق این گفته را ما با جان و مال تجربه نمودیم. تلخی این تجربه و عشق به حقیقت وادارم نمود نگاه فارغ از احساسات رایج زمانه به طرز اداره دوران امنیت افغانستان قبل از کودتای 7 ثور 1357 و دوران ویرانی بیندازم، به آن امید که باعث کاهش آشفتگی‌های ناشی از جنگ گردد و گام کوچک در جهت وحدت ملی باشد. مدیریت کلمه عربی است. معادل فارسی آن گردانش و گرداندن است. مدیر مدبر یعنی گرداننده توانا و لایق. اهمیت مدیریت. مدیریت واژه‌ای است که بار سنگین پیشرفت آدمی را برای اصلاح فرد و جامعه در پهنای زمین و درازنای تاریخ به عهده داشته است. عصر مدرن و فرامدرن ثابت نموده که مدیریت سالم مهمترین وسیله صعود بشر به قله‌های رفیع ترقی است. به همین دلیل است که دولت مردان ژرف اندیش و مسئولیت پذیر بیش از همه برای رشد مدیریت و انسجام قوای بشری تلاش می کنند. با این تلاش ضمن ارجگذاری به مقام انسان و لیاقت انسانی زمینه ترقی و رفاه ملک و ملت را آماده می سازند. نگاه مختصر به محور مدیریت زمان امنیت و صلح. بالاترین و والاترین عنصری که تار و پود هر جامعه را می سازد فرهنگ آن جامعه است. به بیان دیگر فرهنگ هر جامعه هویت و موجودیت آن جامعه را تشکیل می دهد و از انحراف جلوگیری می کند. با انحراف فرهنگ هرچند جامعه از بعدهای اقتصادی، سیاسی، صنعتی و نظامی قدرتمند و قوی باشد، پوچ و میان تهی می شود. اگر فرهنگ جامعه دچار انحراف شد، جامعه به سوی سرازیری سقوط می رود و ظلم و طغیان به اشکال مختلف
آن جامعه را فرا میگیرد. به این دلیل علما و مدیران زمان صلح با تیزنگری و ژرف اندیشی همیشه در صدد اصلاح فرهنگ بودند و این کار را در عمل و گفتار توأم اجرا می نمودند. خانه ایشان محل رفت و آمد فقرا، مستمندان و اغنیا بود که دور یک سفره می نشستند و به دردهای مستمندان جامعه گوش می دادند. وقتی حاکمی مهمان یک شخصیت صاحب نفوذ می شد، دهها مستمند و شاکی نیز حضور می یافتند و عرایضشان را در سایه پربرکت مدیران جامعه به حاکم و قاضی بدون هیچ اتلاف وقت و تشریفات اداری می رساندند. حاکم و قاضی که فرهنگ با دوستان مروت و با دشمنان مدارا نسلا در نسل در خونشان جاری شده بود، با اشتیاق به عرایض ترتیب اثر می دادند، چون که انسان بودند و پاسداری از انسانیت را وظیفهشان می دانستند. مدیران اجتماعی دوران صلح و امنیت عمیق فکر می کردند و با صراحت و اطمینان سخن می گفتند. در منازعات تسامح و تعادل را بهترین راه حل می دانستند. معضلات اجتماعی را در ظرف زمانی و مکانی آن ارزیابی نموده و مطابق اقتضای زمان و مکان در جهت اصلاح امور گام‌های سنجیده و متین برمی داشتند. مردان سیاست و قدرت زمان صلح چه رفتاری داشتند؟ فرهنگ اداری زمان صلح و امنیت افغانستان مبتنی بر پندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک بود و مشکلات جامعه را با همین فرمول حل می نمودند. گام‌های آهسته و پیوسته به سوی ترقی برمی داشتند. آنان می دانستند که بدون رضایت فقرا نه خواب راحت دارند و نه زندگیشان حلال است. لذا حل منازعات را ریشه‌ای انجام می دادند و با گذشت و بزرگواری برخورد می نمودند. به تلخیص 3 نمونه توجه فرمایید. یکی از معاصران محی الدین انیس از قول او می گوید: در نخستین شماره های روزنامه انیس بر وزارت مالیه انتقاد کردم. ساعت 9 شبانگاه همان روز بود که اتاقم آهسته دقلباب شد. از فردی که پشت در بود خواستم داخل بیاید. مردی با چپن شغنانی سفید وارد شد. در نور کمرنگ چراغ نتوانستم او را بشناسم. به نشستن دعوتش کردم. او سر صحبت را باز کرد و گفت: مرا میشناسی؟ گفتم نه. لطفاً خود را معرفی کنید. گفت: من وزیر مالیه هستم. دوباره با او دست دادم و مجدداً خوش آمدید گفتم و علاوه نمودم: تعجب می کنم که شما به این اتاق تاریک و محقر من تشریف آوردید. گفت: بله، من نوشته شما را خواندم. هم خوشم آمد و هم گلایمندم ساخت. بنابراین خواستم از نزدیک ببینیم. می توانستم به حیث یک وزیر شما را پیش خود بخواهم، مگر نخواستم عزت و مناعت نفس شما را جریحه دار سازم. پس خودم آمدم که از نزدیک با هم صحبت نماییم. گفتم: مهربانی میکنید. گفت: توصیه من این است که شما به حیث یک نویسنده اول خود را به موضوع وارد سازید و بعد انتقاد کنید. انتقاد شما بر وزارت مالیه بی‌مورد بود. اگر چند روزی مسئولیت این وزارت را بر شما محول سازند، آن وقت قبول خواهید کرد که این انتقاد دقیق و درست نیست. من می توانم نشرات شما را متوقف سازم، مگر این کار را نمی کنم. برعکس به شما مساعدت می کنم. بعد دستمال را که پیسه در آن پیچیده بود به من داد و گفت: این 500 پوند است. اگر باز هم ضرورت داشتی با تو کمک می کنم. مگر توقع من این است که در نوشته هایت اعتدال را مراعات نمایی. خندیدم و گفتم: این پیسه در واقع لگامی است که به دهن من می اندازید. هیچگاه این لگام را پذیرفته نمی توانم و بسته پول را مسترد کردم. وزیر مالیه مرحوم گفت: حرکت تو در برابر شیوه من عادلانه نیست.
قبلا یادآوری کردم که می توانم جریده شما را معطل سازم. در این صورت لگام زدن در بین نیست. من در این قسمت با شما هم نوا هستم مگر شما هیچ وقت اعتدال و میان روی را از دست ندهید. وزیر مالیه خداحافظی کرد و من با آن پولها که باید کمک مطبوعاتی بدانم حوایج ضروری خود را برآورده ساختم. ارزش حیات و خون انسان در نگاه حاکمان دوران امنیت. سید مخدوم رحیم از قول استاد خلیل الله خلیلی حکایت می کند. ساعت 4 صبح طنین کوبیدن در سکوت سحرگاه را شکست. با نگرانی بیرون رفتم تا ببینم در این وقت صبح چه خبر است. راننده ارگ را دیدم که استاده بود. گفت اعلی حضرت شما را خواستند. با عجله لباس پوشیدم و روان شدم. وقتی به حضور پادشاه رسیدم ایشان را بسیار پریشان و متأثر یافتم. پرسیدم اعلی حضرتا خیر باشد، در این وقت صبح چه اتفاقی افتاده که چنین نگران هستی؟ شاه با اندوه پاسخ داد جوانی در چاریکار پسر کاکای خود را به قتل رسانده است. مادر مقتول بر اجرای حکم قصاص پافشاری می کند و من باید این حکم اعدام را امضا کنم. یک جوان کشته شده و حالا جوان دیگری در آستانه مرگ است. طاقت امضای چنین حکم را ندارم. بیا برویم چاریکار، شاید بتوانیم دل آن مادر داغ دیده را به دست آوریم و از قصاص منصرفش کنیم. به آنکه به مقامات محلی و اراکین حکومتی خبر بدهیم به چاریکار رفتیم. پس از جستجو خانه مقتول را یافتیم. شخصی در را باز کرد. پادشاه به او گفت به مادر مرحوم بگویید که محمد ظاهر آمده است. آن شخص که پادشاه را نشناخته بود حیران ماند. من پیش قدم شدم و گفتم بگو اعلی حضرت پادشاه آمدند. اهالی خانه با حیرت و عجله ما را به داخل بردند. در وسط اتاق تنها صندلی موجود را برای پادشاه گذاشتند. شاه به من رو کرد و گفت شما نیایید. میخواهم خودم به تنهایی با این مادر داغ دیده صحبت کنم. تقریبا 1 ساعت گذشت. نگرانیم باعث شد آهسته وارد اتاق شوم. صحنه‌ای که دیدم تکان دهنده بود. پادشاه روی زمین نشسته بود و مادر داغ دیده را بر روی صندلی نشانده بود. هر دو به شدت می‌گریستند. در همان لحظات آخرین جملات پادشاه را شنیدم که میگفت از تو سپاسگزارم که حرفم را بر زمین نگذاشتی و از قصاص گذشتی. دولت خونبهای فرزندت را میپردازد و من اکنون با خاطر آسوده به کابل باز میگردم. پادشاه ما به خون انسان چنین بهای قائل بود. او میدانست که کشتن 1 نفر مساوی با کشتن 1 خلق و زنده نمودنش مساوی با زنده نمودن 1 خلق است. دانش پروری شاه. در تاریخ 31 جوزای 1343 اعلیحضرت محمد ظاهر شاه برای مراسم رسمی افتتاح دانشگاه کابل وارد محوطه دانشگاه شد. دوران سلطنت ظاهرشاه دوره از صلح و پیشرفت برای کشور بوده است. او به پیروی از پدر مرحومش نادرشاه که بنیانگذار دانشگاه بود در گسترش نهادهای تحصیلی نقش مهم ایفا کرده است. پادشاه در سخنرانی خود گفت استادان و نسل جوان جامعه هر روز در حال آموختن هستند. توانایی کشور برای توسعه یافتن و رسیدن به جایگاه خود در میان کشورهای پیشرفته به آنان وابسته است. آنان مسئولیت بزرگ در کمک به حفظ موقعیت کشور دارند. آرزوی من برای این دانشگاه آن است که موفق باشد و به مرکز دانش برای همه نسل‌های آینده تبدیل شود. سپس اعلیحضرت با بریدن رویان 3 رنگ دانشگاه را رسما افتتاح کرد. بدین گونه راه آموزش
برای نسل‌های آینده گشوده شد. هزینه‌های آموزشی دولت به طور مداوم در حال افزایش است، اما آموزش همچنان به صورت رایگان در اختیار تمام دانشجویان خواهد. بودجه سالانه آموزش بالاست، اما ارزش این هزینه را دارد. پادشاه همراه با مسئولان دانشگاه از دانشکده‌های مختلف بازدید کردند. در زمان ما که بعض رسانه‌های جمعی و ابررسانه‌ها سرگرمیشان دمیدن به آتش تفرقه و تنفر است، می شود همین دو نمونه را محور بحث قرار داد و در اطراف آن ساعتها بحث و تحلیل نمود. ادبستان، برنامه از رادیو کتاب، همراه دستور زبان و آموزش فارسی. مدیریت بعد از پیروزی کودتای هفتم ثور 1357. بخش فارسی BBC تعداد تلفات کودتای هفتم ثور 1357 را 1500 نفر گزارش داد، اما این خونهای به ناحق ریخته شده فردای آن روز فراموش گشت و سبکنگری به خون انسان آغاز شد. وفاداری و تعهد به قوانین بین المللی نیز فراموش گشت. توجه شما را به خلاصه چند نمونه جلب می کنم. جنرال قادر در خاطراتش آورده است: وزیر دفاع بلغارستان به من گفت به اساس توافق بین دولت افغانستان و دولت بلغارستان، جانب بلغارستان باید هزینه‌های مسکن، مکتب فرزندان و بیمه صحی شما و خانواده شما را بپردازد. افغانستان به اساس فیصله بیروی سیاسی قبول کرده بود که هر ماه پولی برای امرار معاش بفرستد. ما می‌دانیم که جمهوری دموکراتیک افغانستان به تعهدش بی‌اعتنا است. او علاوه نمود که حکومت بلغارستان می‌ترسد من در آن کشور از گشنگی بمیرم و حکومتشان بدنام شود. غربی‌ها حتما خواهند گفت حکومت بلغارستان او را کشت. با همین استدلال وزیر دفاع بلغارستان از من می‌خواست که به آکادمی نظامی بروم تا بهانه اداری و رسمی برای کمک مالی به من داشته باشند. ملاحظه می‌فرمایید که در مدیریت بعد از جنگ یکی از قهرمانان کودتا هم خوار شده و محتاج هزینه زندگی خیش در خارج است. در حاکمیت جدید جای فرهنگ محوری را شعار محوری گرفت. مثال ها: انیس، سه‌شنبه 13 جدی 1358. حزب و ترکی جسم و روحن. انقلاب کبیر ثور نقطه چرخش در پیروزی ایدئولوژی طبقه کارگر به شمار می رود. انیس، شنبه 13 اکرب 1357. با پیروزی انقلاب تاریخی ثور، وحدت و همبستگی و یگانگی خلق ما تأمین شد. شنبه 18 قوس 1357. منزل آبایی آموزگار کبیر خلق ما به شکل یک موزیم افتخار آمیز تاریخی حفظ می شود. منظور منزل نور محمد ترکی است. ارزش زندگی و خون انسان در نظر کودتاگران. حاکمان تازه به دوران رسیده واقعا مصمم بودند تا بعضی از اقشار اجتماع را جسماً از میان بردارند. بنابراین دایره گیر و گرفت گسترش یافت. اشخاص مختلف از مأمورین دولت تا محصلان و شاگردان مکاتب، صاحب منصبان، متقاعدان، تجاران، دکانداران، اهل کسبه، حتی دورگردان بی‌بضاعت در شهرها، خوانین، ملاکان، زمینداران و دهقانهای بیزمین و بازمین در روستاها به نام پرسش و تحقیق به وزارت داخله، دوایر پلیس، مراکز ولایات و ولسوالی‌ها جلب شده و ضمن استنطاق بی مدرک و با مدرک مورد شکنجه‌های ضد انسانی و دور از کرامت بشری مانند لطوکوب، گرسنگی، تشنگی، بیخوابی، کندن ناخن‌ها، تکان برقی، شکنجه افراد خانواده و بی‌حرمتی به ایشان قرار گرفته و تعداد دیگر سرراست در کابل و پلیگون پلچرخی در ولایات کشتارگاه‌های همانند فرستاده شدند. برخی تیرباران و برخی دیگر
زنده زیر خاک شد. یکی از دردآورترین و وحشتناکترین عمل نظامی دوران تجاوز این بود که دهات، قریه ها و ولسوالی ها را در بست. به خاطر حفظ امانت در بستم، مثل که در کتاب درج شده و رقم نوشتیم، در بست به محاصره کشیده، از هوا با مدرن ترین جت ها و هلیکوپترهای جنگی و از زمین با توپ، تانک، لونا، اورگان و اسکات به آتش گرفته، زمانی که مطمئن می شدن که هست و بود به خاک و خاکستر مبدل شده، چند تا زده و زخمی مرد و زن و پیر و جوان بیرق سفید برافراشتند. مارش پیروزی به درون محل آغاز و بیانیه های گرم و آتشین انقلابی و حقانیت حضور دوستان به راه می‌افتاد. مسلم است که عمده‌ترین وقوع جنگ و تداوم فاجعه در وطن ما بی اتفاقی است. بی اتفاقی معلول چیست؟ جواب روشن است. معلول جنگ و خونریزی. جنگ از کی، چگونه و توسط کیها شروع شد؟ توسط جنگ افروزان با یک کودتای خونین و بعد از آن ارزش خون انسان هر روز بیشتر از پیش تنزل می نمود. قتل عام نخبه ها و مدیران اجتماعی افغانستان را دچار انقطاع تجربه مدیریتی نمود و همین مسئله باعث شد که با وجود سراسیر شدن سیلاسای کمک‌های جهانی باز هم مردم ما دچار فقر و تنگدستی باشند و دشمنان به اشکال مختلف به آتش تفرقه می‌دمند تا از آب گلالود ماهی مراد گیرند. راه حل‌ها: به کارگیری صادقانه تجربه 47 سال ویرانگر، تحلیل و تجزیه آن به فصول متمایز با در نظر داشت واقعیت‌ها، اصلاح فرهنگ گفتاری و نوشتاری و برگشت به فرهنگ قبل از جنگ، با دوستان مروت و با دشمنان مدارا. زیرا تمام بدنه جامعه، مخصوصاً نخبگان، دچار تشنج ذهنی اند که با ناسزاگویی پخش می شود. ارج نهادن به جان و خون انسان و باورهای انسانی همان گونه که در قرآن کریم تأکید و تکریم شد. پرهیز از دشنام و بدگویی همسایه های ما، حتی اگر تمام ادعاهای رایج زمانه ما درست باشد. یا باید سکوت کنیم و یا توان مقابله به مثل را داشته باشیم. پرهیز از تشدید تشنج آفرینی در رسانه های کلان و رسانه های جمعی. تکیه به اقتصاد ملی با در نظر داشت امکانات زراعتی، مالداری و گنج‌های زیرزمینی. برای آوردن اصلاحات در جامعه، نخبگان باید اصلاح شود. سیاست خارجی ما نیز مستلزم برگشت به دوران دهه دموکراسی است تا توازن را دوباره به دست آوریم. در نظر گرفتن اوضاع و احوال جهان و منطقه و تحلیل دقیق و محتاطانه آماده ارائه در فضاهای مناسب. در نظر داشتن نظریه انتقاد از خود در همه حال تا دچار خامخیالی نشویم و از جای ناشناخته بار دیگر ضربه نخوریم. به احترام وطنداران گرامی، پاورقی ها را میخوانم. جمهوری افلاطون، صفحه 322، ترجمه فواد روحانی، چاپ تهران، انتشارات علمی، 1381. لغتنامه دهخدا، صفحه 16، فرهنگ ها، ارزش ها و نگرش ها، عباس قلی، نشر آذرمه. 4. نظام مطبوعاتی افغانستان، صفحه 347 و 348، دکتر هاشم اسمت اللهی، ناشر بیکران، چاپ اول، سال چاپ 1382، تهران. 5. فیسبوک کابل، افغانستان. 6. نقل از یوتیوب، قاب زندگی. 7. سوره مائده، آیه 32: من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. صفحه 13،
خاطرات سیاسی جنرال قادر نسخه PDF. آرشیف دیجیتالی روزنامه‌های زمان جهاد رادیو کتاب. سلطان علی کشتمن صفحه 485 و 488 یادداشت‌های سیاسی و رویدادهای تاریخی چاپ اول. شاه محمود حسین مثلث بی‌عیب صفحه 212. رادیو کتاب نیاز نسل امروز و فردا.